در این قسمت یک کلیاتی از معاینات دست رو با همدیگه بررسی خواهیم کرد، یک سری معاینات مهم رو با همدیگه خواهیم دید و وارد جزئیات معاینات دیگه در واقع در این قسمت نخواهیم شد. در واقع اون قسمت هایی که قسمت های کلیدی معاینه دست هست رو با همدیگه بررسی میکنیم. اما قبل از اون که وارد معاینه دست بشیم، یک نکته رو میخوام در واقع شما بدونید و اون در واقع یکی از انگشتان دست به نام شست هستش که 90% عملکرد روزانه ما به واسطه وجود این انگشت شست هستش. در واقع اگر این شست وجود نداشته باشه و این عملکرد خاص خودش رو نداشته باشه، ما فقط 10% از عملکرد روزانه‌مون رو خواهیم داشت. اما اون کدوم حرکت شسته که بسیار در واقع ارزشمند هست، حرکتی است به نام ابداکشن. وقتی ما صحبت از ابداکشن شست می‌کنیم، حرکتی هستش که شست 90 درجه عمود بر کف دست قرار میگیره. به این میگن ابداکشن که مختص انسان هستش. وقتی 90 درجه عمود بر کف دست قرار گرفت، اون موقع میشه حرکتی رو انجام بده به عنوان اپوزیشن. در واقع وقتی که 60 عمود بر کف دست قرار گرفت، اون موقع شما میتونید اپوزیشن رو به این صورت انجام بدید. همونجوری گفتم 90% عملکرد روزانه شما به کمک دستتون، هر شغلی که در واقع دارید یا خواهید داشت، به واسطه این حرکتیه که 60 در واقع میتونه در مقابل بقیه انگشتان قرار بگیره. در واقع اگر شما پرسیدن که دست انسان چند انگشت داره، میگید که 4 انگشت و 1 شست. در واقع ما نمیگیم دست انسان 5 انگشت داره، ما میگیم 4 انگشت داره و 1 شست، چون عملکرد شست در واقع به تنهایی اهمیت فوق‌العاده‌ای داره. بنابراین یک بار دیگه بخوایم عملکرد و در واقع حرکات شست رو با هم بررسی بکنیم، به این صورت هستش که ابداکشن، اداکشن، ابداکشن، اداکشن، فلکشن، اکستنشن و اپوزیشن. این حرکات مهمی در واقع دست هستش. خب بعد از اینکه حرکات در واقع شست و انگشتان رو یاد گرفتیم، حالا میخوایم در واقع یک سری معاینات کلیدی رو با هم دیگه یاد بگیریم. معاینات حسی و حرکتی که در دست وجود دارن. نگاه کنید، چیزی که من خیلی اهمیت داره که شما بدونید این هستش که در معاینات حسی باید حتما قرینه انجام بشن. یعنی شما اگر خواستید حس یک عصبی رو بررسی بکنید، حتما 2 تا دست رو با همدیگه قرینه بررسی میکنید. همونجوری که میدونید عصب مدین 3.5 انگشت ولار رو در واقع اینجا حس میده. 3.5 انگشت ولار در واقع به عهده عصب مدین هستش و البته بند دیستال رو هم در قسمت دورسال عصب مدین تأمین میکنه. 1.5 انگشت ولار و دورسال در واقع چه دورسال چه ولار 1.5 انگشت به عهده عصب اولنا هست حسش و در واقع 3.5 انگشت در قسمت دورسال تا اینجا رو عصب رادیال تأمین میکنه حسشو. خب یه نکته که خیلی اهمیت داره بدونید اینه که اگر فرضاً عصب مدین دچار پارگی بشه، قطع بشه، اینجوری نیستش که کل دست در 3.5 انگشت بی حس کامل بشه، بلکه هایپوستزی پیدا میکنه. این به علت همپوشانی هستش که عصب اولنا و رادیال میان انجام میدن، ولی این همپوشانی خیلی ضعیفی هستش. بنابراین وقتی مریض رو معاینه میکنیم باید یادتون باشه اگر عصب مدین حتی کامل پاره شده باشه، دست بی حس نمیشه، دست سنگین‌تر میشه، حسش کمتر میشه. مریض میگه من این دستم دیگه اونجوری مثل قبل حس نمی کنم، سنگین شده، گزگز میکنه، حالتش مثل قبل نیستش. یه استثناء وجود داره در عصب مدین، بند انتهایی انگشت دوم که به اون میگن اتونوموس ایریای عصب مدین و در انگشت و در عصب اولنا بند دیستال انگشت پنجم، اتونوموس ایریای عصب اولنا و در عصب رادیال هم در ناحیه وب اینجا اتونوموس ایریای عصب رادیال هستش. به این معنا که اگر عصب مدین قطع بشه، این تریتوری عصب مدین دچار هایپوستزی میشه، غیر از بند دیستال که اتونوموس ایریای عصب مدین هست و کاملا بی‌حس میشه، آنستتیک میشه. در پارگی عصب اولنا هم
این قسمت بند دیستال کاملا آنستتیک میشه، بقیه تریتوری عصب اولنا هایپوستزی پیدا میکنه و در عصب رادیال هم به همین طور. البته عصب رادیال اون در واقع اتونوموس ایریای مشخصش مثل مدین اولنا در واقع اونقدر دقیق نیست، ولی تعریفی که واسه عصب رادیال هم شده در ناحیه وب اول وجود داره. خب برای معاینه حسی وقتی شما میخواید انجام بدید 3 قسمت داره معاینه حسی. اولین معاینه که انجام میدید معاینه لایت تاچ هستش. در واقع مریضی که دچار پارگی شده و شما مشکوکید که عصبش خورده یا نه، فرضاً اگه به عصب مدین مشکوک هستید شما معاینه لایت تاچ انجام میدید. یعنی یا به کمک نوک انگشتاتون از مریض میپرسید این دو ناحیه رو مثل هم احساس میکنه یا نه. یک طرف ارزش نداره، اگه شما به مریض بگید میفهمی یا نه ممکنه مریض بفهمه و عصب مدینش هم پاره باشه، اما وقتی هم از مریض میپرسید که این دوتا رو در واقع مثل هم متوجه میشه یا نه، اون موقع مریضی که به شما میگه نه، میگه نه دکتر میفهمم اما این حسم مثل اون یکی نیست، دستم سنگین‌تر شده. در ناحیه اتونوموس ایریا ممکنه که اصلا مریض متوجه نشه. در عصب اولنام در واقع همینجوری دو طرف رو با همدیگه مقایسه میکنید. در عصب رادیال هم به همین صورت دو طرف رو با همدیگه چیکار میکنید؟ مقایسه میکنید ببینید که آیا در واقع دو طرف رو مثل هم حس میکنه یا نه. یا با نوک انگشتاتون میتونید انجام بدید، یا با یه تکه پنبه میتونید انجام بدید، یا در واقع با نوک یک دونه از این در واقع قلموها میتونید دو طرف رو با همدیگه مقایسه بکنید که آیا حس یکی هستش یا نه. بعد از لایت تاچ که شاید معاینه خیلی دقیقی نبود، ما با یه معاینه دقیق‌تری نیاز داریم ببینیم آیا عصب کاملا آسیب دیده یا نه. خب من به شما گفتم که وقتی مثلا حتی عصب مدین اینجا پاره بشه، در تریتوری عصب مدین هایپوستزی پیدا می‌کنیم. یعنی حس کاهش پیدا می‌کنه اما کاملا از بین نمیره، غیر از همونجوری گفتم در اتونوموس ایریای عصب مدین. خب چجوری میتونیم بفهمیم؟ باز یه معاینه دقیق‌تر انجام میدیم. یک تستی هست به نام شارپ دال دیسکریمینیشن تست. با یک دونه سوزن تهگیر شما میتونید کار انجام بدید. نگاه کنید در یک مریضی که عصب مدینش فرضاً سالم باشه، شما وقتی که قسمت تیز و قسمت کندش رو میزنید مریض متوجه میشه. یعنی وقتی از مریض میپرسید که الان قسمت تیزش میخوره یا کندش، مریض متوجه میشه، میگه تیزش، الان میگه قسمت کندش میخوره. اما در پارگی یک عصب وقتی که هایپوستزی پیدا میکنه و عصب کاهش پیدا میکنه، در واقع حسی که تعمین میکنه، مریض میگه من میفهمم یه چیزی میخوره به دستم اما نمیدونم الان تیزه یا الان کند هستش. به این میگن شارپ دال دیسکریمینیشن تست و تست ارزشمندیه برای معاینه حسی در آسیب‌های عصبی. اما اگر بپرسن که حساس‌ترین تست برای آسیب‌های عصبی چی هستش، تستی هستش به نام 2 point discrimination test. برای انجام 2 point discrimination test میتونید از یک دونه از این گیره‌های کاغذ در واقع استفاده بکنید. این گیره کاغذ رو شما بازش میکنید و به شکل یه حرف یو درش میارید. خب به طور طبیعی ما هول و هوش 5 میلیمتر رو اگر رو نوک دستمون بذاریم متوجه میشیم که 2 نقطه است. زیر اون یعنی هول و هوش 2 میلیمتر اگه بشه دیگه مغز ما 2 میلیمتر رو همون یک نقطه در نظر میگیره. اما وقتی میاد رو 5 میلیمتر مغز ما 2 نقطه و بیشتر از اونم 2 نقطه در نظر میگیره. خب این زمانی هستش که عصبگیری کامل باشه. اما اگر عصب ما پاره شده باشه، عصب مدین آسیب دیده باشه یا عصب اولنا آسیب دیده باشه، اون موقع دیگه 2 point discrimination 5 میلیمتر نیست. اون موقع مریض ممکنه مثلا با 10 میلیمتر در واقع اون موقع به شما بگه که مثلا من تازه الان میفهمم 2 نقطه است. اون موقع شما میگید مثلا در دست آسیب دیده 2 point discrimination 10 میلیمتره، در دست سالم 5 میلیمتر هستش. برای این کار معمولا ما روی 5 میلیمتر از یه خطکش اندازه‌گیری برمی‌داریم. در واقع این 2 تا نقطه رو به عنوان مثال روی 5 میلیمتر من میذارم و بعد دست مریض رو میارم و از مریضم میپرسم که چند نقطه احساس میکنه. اگه گفت 2 نقطه، خب این یعنی سالم هست 2 point discrimination تستش. اگر متوجه نشد یک مقدار بیشتر میکنم تا زمانی که مریض اعلام بکنه که مثلا الان 2 تا نقطه فهمیدم. وقتی گفت 2 تا نقطه فهمیدم، اون موقع
به روی خطکش خودم به عنوان مثال توی این مریض میگم که 15 میلیمتر تو پون دیسکریمینیشن هستش که در این دستش وجود داره و سمت مقابلش هم اندازه گیری میکنم و در واقع میدونیم که اگر بیشتر از 5-6 میلیمتر تو پون دیسکریمینیشن بود حتما به فکر آسیب عصبی باید باشیم. بعد از معاینه حسی چیزی که برای ما اهمیت داره معاینه حرکتی هستش. در واقع حرکتی که اعصاب ما برای عضلات تأمین میکنن. خب یادمون باشه بهترین معاینه حرکتی برای یک عصب احساس انقباض اون عضله هستش که از عصب داره تأمین میشه. به عنوان مثال ما میخوام ببینیم آیا عصب موسکولوکوتانوس کار میکنه یا نه. عصب موسکولوکوتانوس میدونید که عصبی هستش که در واقع از لترال کورد میاد به بایسپس براکیالیس عصب دهی میکنه و بعد میاد حس ناحیه خارجی ساعد ما رو هم تأمین میکنه. عصب موسکولوکوتانوس. خب من میخوام ببینم آیا موسکولوکوتانوس مریض کار میکنه یا نه. یکی از کارهایی که ممکنه شما بخواید از مریض انجام بدید که آرنجش خم بکنه. مریض اگه حتی موسکولوکوتانوس هم نداشته باشه به کمک براکیرادیالیس ممکنه آرنجش خم بکنه و شما متوجه نشید. برای اینکه من مطمئن باشم موسکولوکوتانوس مریض کار بکنه کار خیلی راحتی انجام. دستم میذارم رو بایسپس مریض میگم دستتو خم بکن آرنجتو. انقباض خم کن دوباره. انقباض عضله بایسپس زیر انگشتان دست من نشون دهنده سالم بودن عصب موسکولوکوتانوس هستش. یا برای عصب آگزیلاری من دستم روی دلتوئید میذارم از مریض میخوام که دستشو ابداکت بکنه به سمت بالا بیاره. احساس انقباض دلتوئید زیر انگشتان من نشان دهنده سالم بودن عصب آگزیلاری هستش. برای معاینه عصب مدین من میخوام که مریض انگشتشو ابداکت بکنه خب و دستم میذارم رو عضلات ناحیه تنار. اینجا ناحیه ابداکتور پولیسیس برویس هستش. مریض دستش ابداکت میکنه و این انقباضی که من زیر انگشتای دستم احساس میکنم. دستو ابداکت بکنید، دستم میذارم رو ناحیه تنار و مریض دستشو میاره بالا. این احساس انقباض در واقع نشان دهنده سالم بودن ابداکتور پولیسیس برویس، یعنی عصب مدین داره کار میکنه که در واقع شما میتونید انقباض این عضله رو احساس بکنید. برای عصب اولنا یکی از کارهای خیلی راحتی که میتونید انجام بدید اینه که نگاه کنید این برجستگی که در وب اول وجود داره فرست دورسال اینتروسوس، اولین اینتروسوس خلفیه از عصب اولنا تامین میشه. من کاری که میکنم اینه که دستام میذارم اینجا و مریض میگم که انگشتشو به سمت انگشت من فشار بیاره. این انقباضی که من اینجا دارم احساس میکنم، فشار بیارین دست میبینید، این انقباض یعنی که عضله فرست دورسال اینتروسوس کار میکنه، بنابراین عصب اولنام که به اینو داره تامین میکنه کار میکنه. برای عصب رادیال دست مریض روی میز یا رو دست شما قرار میگیره و از مریض میخواید انگشت رو اکستند بکنه. وقتی اکستند کرد این تاندون اکستنسور پولیسیس لونگوس رو شما لمس میکنید زیر دستتون. این به معنی سالم بودن عصب رادیاله. بنابراین وقتی مریضی میتونه شست رو راحت بیاره بالا و شما تاندون اکستنسور پولیسیس لونگوس رو میتونید اینجا ببینید، در واقع به معنی سالم بودن عصب رادیال هستش. کارهای دیگه که میتونید انجام بدید، اینها مهمترین و بهترین و قابل اعتمادترین معاینات برای اینه که آیا عصبی سالم هست یا نیست. شما میتونید برای عصب مدین اپوزیشن هم انجام بدید. وقتی مریضی بتونه کامل اپوزیشن انجام بده، جوری که انگشت پنجم رو مقابل انگشت اول انجام بده، جوری که دو تا ناخن با هم دیگه موازی باشن. اگه مریض کامل تونست اینو انجام بده تا حد زیادی میتونیم خیالمون راحت باشه که عصب مدین کار بکنه. ولی باز گفتم بهترین معاینه زمانیه که شما انقباض ابداکتور پولیسیس برویس رو زیر انگشتتون احساس بکنید. برای معاینه عصب اولنا همچنین میتونید کاری که بکنید انگشتش مریض باز بکنه و بگید که مقاومت کن در مقابل فشار شما. این مقاومت که مریض انجام میده در واقع نشان دهنده سالم بودن اینتروسوس هاست، یعنی عصب اولنای شما داره کار میکنه. یا یکی از کار دیگه که میتونید انجام بدید اینه که یک تیکه کاغذ یا یک خطکش لای انگشتای مریض قرار بدید و بگید نگه داره نذاره شما چیه این خطکشو یا این کاغذو بیارید بیرون. خب این باز نشون دهنده اینه که اینتروسوس ها دارن کار میکنن، یعنی عصب اولنای شما سالم هستش. گاهی اوقات ممکنه یک کودک مراجعه کنه به شما با یک در واقع بریدگی در ناحیه ساعد، در ناحیه مچ دست و اینکه شما نمیدونید که آیا آسیب عصبی
در بیمار ایجاد شده یا نه. و ممکنه یک کودک هم خیلی با شما همکاری کامل رو در معاینه حسی و حرکتی نکنه. یکی از کارهایی که ما توی کودک‌ها انجام میدیم که متوجه بشیم آیا واقعا آسیب عصبی وجود داره یا نه، اینه که باشون یه بازی انجام میدیم، بازی سنگ کاغذ قیچی. خب به معنی میگیم سنگ، این با این حرکت ما عصب مدین رو داریم معاینه میکنیم، بعد میگیم کاغذ، با این حرکت در واقع عصب رادیال رو معاینه میکنیم و بعد میگیم قیچی. این قیچی که انجام میده نشون دهنده سالم بودن عصب اولنا در یک کودک هستش.